وقتی که از وطن به مهاجرت سفر میکردم، نزد دروازه امان مادرم گفتا که باز آی، من که پزمانت شوم. دل به پزمانی نگاه و قاش چشمانت شوم. من ندانم در چه حالی زیر رنج و بیکسی، مادرت میرد برایت قربانت شوم. در وطن هستم عزیزم، هستی در سرسانه ها، من فراقی حال زار و حال سرسانت شوم. تو مهاجر گشتی و من از برایت سوختم، تا به کی چشمم براحت چون پریشانت شوم. دلم پر از غم و غصه شد و خودداری کردم، در آغوش گرفتم و گفتمش میرم برایت، مادری جانم تویی، نوری چشمان تو باشم، نوری چشمانم تویی. گر خدا خواهد بسبزم از دعای سبز تو، غم مخور بیهوده، غم مخور آنی که باشد خوشتر از جانم تویی. جز تو مادر کی شود کس نیرو و درمان من، درد دیدار تو دارم آن که درمانم تویی. تو برای دیدن من برای دیدنت، چهره خندان تو هستم، ماه تابانم تویی. در آخر خودداری کرده نتوانستم، گفتمش التجا دارم مکن تو گریه ها از بحر من، جان جانان تو هستم، جان جانانم تویی. التجا دارم مادر تا نمیرم تو مرو، ای مرام زیستن من، هستی جانم تویی. گمان میکنم که این واقعه به همه او فرزندانی که دور از وطن هستند رخ داده است. نزد دروازه، راه به سفر، دعای پدر و مادر، جداشوی فرزند از والدین. الله مشکل همه را آسان بگرداند. زنده باد مادران.